گویند مرا چو زاد مادر، پیستان به دهن گرفتن آموخت. شبها بر گهواره من، بیدار نشست و خفتن آموخت. دستم بگرفت و پا به پا برد، تا شیوه راه رفتن آموخت. یک حرف و دو حرف بر زبانم، الفاظ نهاد و گفتن آموخت. چون هستی من ز هستی اوست، تا هستم و هست دارمش دوست. بیهوده نگفتند یک شب رنج که مادر کشید، با دو جهانش نتوان برکشید. دوستان عزیز، مادران خود را قدر بکنید، دوستشان دارید تا هستند. همیشه با مادران خود باشید، دعاگو باشید.